به نام خداوند بخشنده و مهربان. شاگردای امیدوارم جور صحتمند سر حال باشین. یک روز خوب و خوشی را آغاز کرده باشین. باز هم در خدمت شما با یک درس جدید قرار دارم. شاگردای کوشش کنید در خانه هایتان بمانید، دستانتان چندین بار با آب پاک و صابون بشویید. درس امروز ما صفحه 17 کتابتان Think About It و خلاصه فصلتان می باشه. شاگردای زال با هم میخوانیم Think About It. فکر کنین دربارش. Do you know the name of the most beautiful flower live and grow on the water level? میگه do you know، آیا شما میفهمین نام the name of the most beautiful flower live and grow on the water level؟ میگه های شما میدانید گلهای مقبول و زیبایی که در آب و در سطح آب رشد میکنن. این کارخانگیتان میباشه شاگردای عزیز. سوال دربارش فکر میکنین، از والدینتان پرسان میکنین، از هر آن که خواهر برادر بزرگتان که میباشه از اونا پرسان میکنین که آیا گلهای مقبول در سطح آب که رشد میکنه آیا نامهای از اونا را میفهمین؟ نامش را نوشته میکنین در کتابچه هایتان و ما از طریق واتساپ ارسال میکنین. خب شاگرد عزیز صفحه 18 کتابتان I have learned، ما خواندم یا ما یاد گرفتم و مطالعه کردم. خلاصه فصلتان می باشه All living things have homes where they live, eat, stay safe and raise their families. میگه تمام موجودات زنده خانه می داشته باشند و در اونجا زندگی میکنن، میمونن و تشکیل خانواده میدهن. خب شاگرد عزیز قسم که همه شما میفهمیم تمام موجودات زنده قسم در درس قبلی خواندیم از خود فامیل و خانواده می داشته باشه. هیچ کس خود رو نمی باشه و خود در دنیا پیدا نمیشه. هر من 100% دارای پدر مادر یا خواهر برادر می باشه و امی تشکیل خانواده که خانواده در یک جا چندین نفر با هم یک جا شدن میخورن، بزرگ میشن و رشد میکنن و با هم در فضای صمیمانه زندگی میکنن. این را خانواده میگه شاگردای عزیز که خانواده تمامشان در یک سقف زیر یک خانه، چی حیوان باشه، چی نبات باشه، چی انسان باشه زندگی میکنن. دوم human began live in the house or heads. میگه که انسان ها زندگی میکنن در خانه ها و کلبه ها زندگی میکنن. قسم که همه ما شما میفهمیم همه ما دارای خانه ها میباشیم، در خانه های خود زندگی میکنیم، رشد میکنیم و غذا میخوریم با فامیل خود یک جا. Some plants live and grow on land. بعضی از نباتات رشد میکنه، بزرگ میشه در خشکی. Some in the water or under the water level. و بعضشون در سطح، بعضها در زیر آب زندگی میکنن و رشد میکنن و بزرگ میشن. قسم که در خواندیم یک سوالم بر شما آمده، راجع به سوال فکر میکنین نام او گلایی که در سطح آب رشد میکنن و ما میگیرین. قسم که گفتیم نباتات همچنان بعضهایشان در خشکی رشد میکنن، بعضهایشان در آب و بعضهایشان در سطح آب. Pet animals live in our house. حیوانات خانگی زندگی میکنن در خانه های ما. مثلا بسیاری از خانه ها را شاید دیده باشین یا شاید هم خود شما داشته باشین. بعضی ها مرغ خانگی به خود نگاه میکنن، بعضی ها کفتر، بعضی ها کنری، بعضی ها انواع مختلف پرنده های مقبول زیبای دیگر در خانه های خود نگهداری میکنه. پوره به نام حیوان خانگی یاد میشه که در خانه با ما یک جا زندگی میکنن. Insects live on plants. میگه که حشرات زندگی میکنن در روی گیاهان. قسم که گفتیم بعضی پشه ها، بعضی از نباتات، بعضی از حشرات خرد ریزی مثل کرم و گوک و شاپرک و اینا تمامش از نباتات تغذیه میکنن و در روی نباتات زندگی میکنن. Fish live in water. ماهی ها زندگی میکنن در آب. قسم که همه ما شما میفهمیم ماهی ها همیشه در آب زندگی میکنن. هرگاه از آب بیرون شوند جان خود را از دست میدهند. زندگی ماهی ها در آب است. پس خانه ماهی کجا میشه؟ بله شاگردان، خانه ماهی داخل آب میشه. Bees live in a head. زنبورها زندگی میکنن در کندو. قسم که همه ما شما میفهمیم اصلا که ما استفاده میکنیم بسیار به صحت ما مفید میباشه. از این زنبورها به دست میاد. زنبورها در کندوها زندگی میکنن و از آنها انسانها چی به دست میارن؟ عسل. که در بین همون کندویی که زندگی میکنن از اونها به ما عسل پیدا میشه.
Lions live in the den or caves. شیرها در غارها و مغاره ها زندگی میکنن. قسمی که شاگردای شاید هم شما باغوش رفته باشین. در باغوش قسمی که میبینیم خانه های شیر داخل یک سوراخ میباشه، سوراخ تاریک کنه و مغاره یا غارها میباشه که شیرها داخل مغاره ها و غارها زندگی میکنن، بیرون از یعنی خانه هایشان داخل مغاره ها و غارهایشان میباشه. اکتیویتی زون، فعالیتی که شما انجام میدید. Choose one animal you would like to build a house for. یک حیوان انتخاب کنید و انتخاب میکنید که برش میخواین یک خانه بسازین. Make a team with one or two of your friends. یک تیم 2 نفره یا 3 نفره میسازین. Discuss a little about your animals. محاوره میکنید راجع به حیوانات که انتخاب کردین. What kind of behaviors does your animal have? کدام عادتها را، رفتارها را امی حیوانات که انتخاب کردین داره. Does your animal like to climb trees, to dig or brew, find out? میگه آیا حیوان را که زندگی کردین در بالای درخت‌ها زندگی میکنه، در چقوری‌ها زندگی میکنه یا در زیر زمین؟ اینو پیشتر یادداشت میگیرین. Sketch a design on your scrapbook و امور طرحی که گرفتین روی کتابچه هایتان نوشته میکنین. Select the material from which you will build the home. موادی که میخواین برش خانه آماده کنین او را انتخاب میکنین. Construct your animal house and present it to the teacher. و زمانی که خانه را میسازین به حیواناتان مثل یک کاردستی واره روی صنف میارین و به ما تقدیم میکنین. قسم که حالا میفهمین که کروناست، وارد کرونا و قرنطینه است، این کاردستیتان جور کرده. انشالله که بخیر مکاتب شروع شد کاردستیتان میارین و نمره یا وظایف میداشته باشه و یا هم آله چون قرنطین است شما به ما آورده نمیدانید امین را جور میکنین، عکسش به ما ارسال میکنین. شاگرد عزیز قسمی که گفتم یک حیوان انتخاب میکنین که میخواین برش خانه بسازین، مواد لازمه برش انتخاب میکنین چون حال تنها میباشین در خانه هایتان میشه به همکاری خواهر برادر بزرگتان این کارا را انجام داده، بعد عکس را گرفته و ما ارسال میکنین. صفحه 19 هم کتابتان اکسرسایز میباشه، کار خانگیتان میباشه. complete the sentences خانه خالی ها میباشه که شما ایده خانه پوری میکنین از جمله کار خانگیتان است. draw a line from each animal to its home. به هر کدامش یک خانه رسم میکنین، میگین که مرچه کجا زندگی میکنه، اسد کجا زندگی میکنه، موش و همچنان کرم و تصاویر هر آنچه که اینجا وجود میداشته باشه شما به ما میگین که در کجا زندگی میکنه. و صفحه 20 کتابتان draw a sketch of your house and color it. مطابق امی طرحی که در اینجا چیز می باشه شما این رنگ میکنین هر ذوقی که می داشته باشین. سقف خانه را، پرده خانه، دروازه و کلیدینش چه رنگ میکنین مربوط خودتان میشه. Make and color the picture. این تصویرم شما قسمی که میبینین یک داغ یا یک سقف می باشه که داخل خانه خود می باشه، هر رنگ دلخواه خودتان می باشه مربوطش می باشه. این رنگ‌آمیزی میکنین. خب شاگرد عزیز کارهای خانگیتان امیدوار هستم که انجام بدین، خلاصه فصلتان حل کنین، خلاصه فصل در کتابچه هایتان نوشته کنین، اکسرسایزها هم همچنان حل کنین. این زمانی که تصاویر به ما رنگ میکنین عکسش به ما ارسال میکنین. لغاتی که براتون بیرون نویس شده هومز به معنای خانه ها، ایت به معنای خوردن، فامیلی به معنای والدین یا خانواده. خب شاگرد عزیز امیدوارم از درس امروز چیزهای زیاد آموخته باشین. تا درس بعدی که باز هم در خدمت شما حاضر میشم شما را به حق میسپارم. خدا نگهدار.